لینا مامان بیدار شد دیگه. لینا پاشو که جفتمون خیلی خوابیدیم. پاشو لینا خانومه. جانم صبحت بخیر. چی؟ بیا تو دستامو بشورم ببینم چی میگی مامان. کجایی؟ دختر عزیزم قطعش کرد مامان؟ آره؟ دوباره زنگ میزنه؟ ببینم کی بود؟ جونه بیا قد شد؟ باش میدونم برای خودت میخوام ببینم کی زنگ زد عزیزم. مامان جون بود؟ خب بزنیمش بزنم ببینم چی کارمون داشت. قربون چشات برم جان؟ بیا مامان زینب مامان بیا وسیله‌هات جمع کن ببینم. چی؟ ای وای بر من دختر بزرگ کردم که به ام بگه نمیخوام. ما ببین اینا رو دیشب تو به هم ریختی همیشه. ماما برم شکلات بخرم. میتونی یه دونه بخوری خب؟ خب جانم اما اپراتور برو به دخترم یه دونه شکلات بده. شکلات کجاست؟ اونجا بفرما. یکی برای مامان، یکی برای بابا، یکی برای امشا. پسه؟ باشه تا برم الان برم. الو سلام خوبی؟ سلام خوبی ممنون تشکر. قربان شما سلامتی. متوجه نبودم. ما بیام؟ کار واجبی داری؟ بخور والا یکم کار دارم تا انجامشون بیام. باشه چشم میام رستم تا لنان برمون رو ببینم. ما در خدمتم. اختیار کنید سلامت. ما بیا اینو بزن.
رو بذار تو آشپزخونه تا بیام غذا درست کنم. اون هندونه ایه بخورمش؟ جیش داری؟ برو میتونی برق روشن کنی؟ روشنم. خب باشه زود برو. خوب ببینم ماما تابتا پوشیدی که نه خانوما. خوشگل خانوما باشه تابت بغ میزنه؟ آره بکن ماما این دست بگی دیوار. چی؟ دست بگی دیوار. آره دست تا بگی بدیم آره دست تا بگی بدیم آره بودو ماما ما شرکت اینجا زمزم و این الو خوبی آجی؟ خوبی؟ سلامتی قربونت چه خبر؟ مداد مامان نونی کورن آجی؟ آجی بیام زنگ ایدم بیخوام با خاله اصولم برم پاقتر بیام نگار گیرم نمش درویشی بیام بنانم کوری نکن خب باشه ازم قربونت مچه بیش؟ هیچی خواستم اینو مکورنه لنانو خواستم بمیش بلا بیام گو آدی خوام برم پاقتر برگردم کی گویم؟ کی گو؟ همون یه نیم ساعتش مهمی دامه همون میکنم زنگ ایدم گو خوام برم پاقتر خب باشه ازم خاناری قربونت مازد خوب بکنم سلامت سلام برسون خدا خدا نگهدار آفرین مامان همیشه بگو امولیلا باشه؟ برو تا بریم
خیلی بذار بخوابه ماما خوابه اون پشتن ماما نمیارمش تو کنم اصلا میبرم برقدر دوباره نه امشو خبره روسی؟ سلامتی چه لباسی بشه؟ این ورش دوباره سفته بیدونی؟ نه اون ورش خیلی سفته نه اینا رو در نیار خب؟ اینا رو اصلا در نیار ما بیا این نخواب بذار اینجا دو تا برات بگیرم بیا بیا اینجا مامان نمیدارم ها تو دست برات دارد بگیر ببین مامانی این اینجوری میگیری بگو خب اینا اینجوری میگیری و این اینجوری نگاه کن نه اینجا به دست من دست من رو نگاه کن یکیشو بذار اینجا آفرین یکیشو بذار اینجا یکیشو از اینجا رد بیار کن نگاه اینجوری بیار دیدیش؟ خب حالا برو اونور ماما مزاحم من عمه فرشته نشو تا اینا یه دقیقه ببافیم باشه قربونت برم باشه نه خبر نه دراشم در نیار ماما در نیار فرمش بالا نه لا تريبيش او بيان بيان بكل
من باید برورش. سلام. بیا بالا کامینا بزن که وارد بزن. پیامش آرتمیس چیارشی که آرتمیس اسم نوع آرتمیس اسم ایرانی هری بگوش ادو بلار که بگی یاد گیره. آرتمیس مثل شما بگو آرتمیس آملی پیامشه راز واسه هذا چیزی که در اسم خیلی خاطر لبور پیامش خاطر لبور پیامش کنه آره چیزی لبور جایی گو ترس درگاشته یاد نیستی به مسجد سیلت بچهشتی کنی نزدیل اوکی چه علاقه دوشو؟ نه دنه پیام دانه آره پیام نه نظر خوبی برای علاقه مزمه نبودیم ما بگیم زیادم برداشت ای خدا دیگه چی نبود حتی اونه ما گروهمون خیلی باز بگستی چه من کافه یکی چی بود دنبالش همه هزار کنم خلابیه رشته و زهر ما میخواد ردش کنه بری میخواد دل ازش تو ساعتی آشغال آره فاطمه را بیا حالا با خیلی باخ میله لزن بریز ما باخ نبود که شما ما وقتی ندانی تا حالا خب که پنجشنبه پاول شب نبود من مجبوری بزی درس اعصاب بزی چه بریسان یعنی بدیشونی مدرسان که شما خالی تعطیلش کن ولی دونی وقتی میرفتن کاملی بافون مثلا این کاری دونی چه بود شاید دونه فکر همشاری من آوردم ها نکنی کی نمو یا پوشا عارفه بود واسه که رحمه ما گو ای وای کفشل عارفه ما که ده پای من این سرس کاملی شاه فاطمه ها قربونت برم عزیزم یکم کار دارم برام بیا مال هر کس من بهش هست بپوش مامان بود باش اینو مال نازنینه هم گربه بیده که همیشه زیر ماشی درازه
ماشین روشن که گربه فرار نکرده یعنی خونون راست دارش علی رد و بیدر مدیمش یا رد هم یا مرد چه اون ساشه همیشونه بریم بیدی سید نه خدا همیشونه بگم بینی هر شبه کنه بابا ها ماما نه بابا چی علی؟ نه نه خانم روایت بیاد یا خودش هم زمون ماشو کنه خوب کردم یعنی قندار نمورده که اینا شروع دیگه سلش کن وانیو برمیش دکتر بابیو ماما اینجا نگیر چی خوبه چیا؟ والا هست نشونم اینه نه ببینم بیا فاطمه بیا بیا من میبینم راو کلیشا تبش لنا نه اونم بده بدم بابا هم بیشتر لسه بالا هم تیپ یا کی هیزن هکایم پنسیل نه این پنسیل خیلی کیفی همین ناسا رو جلوتر خیلی ناسانی اونه نو خواه بستنی برای چیز آقای دی زنگ همزه ویدیو کار دارم تشبیه؟ نه اینا نبی که آقا هم نشیش علی سلام خوب آقای دی سلامتی ممنون شما کجانی؟ نرسیه بدم هون نتونم ها او رو نرم باش خداحافظ کجا مثلا هیچ حال نارم سلام خوبین سلامتی؟ خبر؟ سلامتی حالت خوبه؟ خوشی؟ سلامتی؟ چطوری کنم سیر مستقیم در خدمت هم جانم کار داشتیم؟ نه خواستم هم ببینیم ادم رو جای بشینیم تعریفی صحبتی چه خبره چی کنیم؟ سلامتی هیچ کارتونه میگیم خوب نماسی روی
خوش میاد با او منطقه که او داشته اونو خوش میاد. اینا خوبی هم داره. مثلا خیلی دوست دارم یه بار برم شمال. شما؟ ایره گورستان اینجا الان خیلی دوست دارم. کردستان تادیدار خوبی هستی که ری نترست. احمق خیلی بلاره فهمت تانساش که این بفهم. همه جا زر داری. اینو فقط که یک ماه خیلی مثلا سال خوبه بعدش دیگه کم کم به خاطر شرایط هوا و دارش خشکی ولی همیشه برنجکاری داره مثلا سرسبز الان ده برنجکاری ها چیزی میاد؟ یه تقریبا 20 روز دیگه یک ماه 20 روز دیگه برنجکاریش شروع این کار ماشین سنگینه اعتراضشون اشکناه. آخه یه دو روز رفتم سر کار رفتم همینجوری فکر کنم. چه همه قسمتی که مانده آره همین دقیقا همینه. این خبرم پایین اینجوری نگاهش کن. دقیقا فکرم او رو نشسته بعد از همون سکنه کردیم بعد نمیدونی برتر می‌کنم. نه سنگی رو تمام سر تیر کنم اون رو همونه او هم نره دقیقا ترافیک بیا سنگی تا بهش ارتفاع نره اصلا لنان نیاوردم گم بسرم ما شهر کار داریم اینا حسیتی بیبر بستم تو بارزشو بارزرم ایراها پشت بانکی هم نظرت ماشی پایین میره؟ فکر نکنم چرا اگه پایین بوده نیدنیم بگی نه ایدی دورش همینجا بزنش
یه قدر خواستم نگه دلیل جون باد سمت موی وزی تمام اونه یاور سمت مو یه مقصر نه بی هوا تو بی هوا جوران یا نترس بریم یه جای نهاری چیزی بخوریم نه طوری نیست نیخواه خودتون رو بریم زحمت دارم نمیره بشینیم فکر کنم آسفالت خرابی دارمی کنیش خبرم خوندم مایی کننش مایی دستگاهی کنیش چون آسفالتش مشکل داشت جا هم نداره فکر کنم گرمه سکونه حالا بپرس جا داری هم داره به نظام تخت یه میریشینه بزا برم البته رستوران نمیرم که این چناره اینو بین راهی بعض موقع نمیتونی بسه
آخر کار تقلب کاری کردی همینطور اینه اسمشونه حالا دا اینه نباید دوباره جمع کنه درسته؟ آسمان استاندارد با بعدم ضمانت دارن چند سال که مثلا کارشو کنه باید مثلا پیمو کار ضمانت ایده به اداره را یه با کامل جمعش کنه دوباره ولی حسابی خوب خیسم کردی عادی شانس داد بیکاری یا خبر جایی؟ والا بیکاریم امروز تعطیله البته امروز تعطیله میخواستم یه مرغ نه این که میخواستم سفارش کنم یعنی بخوریمش چی شد سفارش کردم؟ ولی یه شو حتما با مامانت حتما بیان هونمون باشه دست دارم سفارش امروز با کنم ما او رو خواستم سفارش من بیدم اونم سفارش خونه هر چیزی زاد با کلاس خود برسم بفهم نه بابا بفهمید اصلا من بارونمون ما هیچی نیخواه خب برای بیای بریم هنر بسته مثل کم بریم جلو باز شیشه سکوری نه بسته بازه آها باز بسیم مانم استاید کسو بازه خب زمت باز نیست ساده گو بیم باش بریم یه دوری بزنیم باش ساعت چنده؟ ها؟ برای ما موره؟ ها؟ برای این غذا سفارش ده بیارم؟ دقیقه سخت بچه خواهی ده قدر خواهی که دیگه هم تا بخیم برسیم برای ما قدیم شما خودتون برم بسونیم دو تا عروس هلندی داشت هر کاری کردم نیخوانده حرف میزد چطور کن؟ وحشی بیا علیشون بکردی ولدی خواه بریم کور حالا هر جا دوست داری پارک آه؟ پارک من زیبر بسته دو تا بریم پیاده و بچردی
همون روز که یعنی خود زنگم بزنی روی کار کنم چقدر دیر میشستم با اپراتور گم اپراتور یعنی گولمزه یعنی چه اپراتور گو باخا خوی زنگ ازه یعنی که همه اوره خیلی ورسه یادشه اپراتور اپراتور بمیشه یه نزدیکه الان سایه یادتر اپراتور بفرمایید بخورید بتون ده ساندویچ بکنم میترم ما کتف و بال خیلی دوست دارم البته سفاره من هر چیز سفاری نمو دوست دارم بفرمایید هر دو میکنید امروز خواستم همین درستم یا قسمت بده بیرون با همه بخوریم سس تنده دیگه خوشمزه بردارم یکم خودی کارم خیلی خوشمزه نوش جونه تشکر خواهش امروز میکنم روز خوبی بیاد باش خواستم بریم تو رو گیم شاد رستوران چیز داشتم فایده نه نه اتفاقا روز خیلی خوبی خسته بودی اگه بدونستم مثلا خم برم همچین جایدی یه لباس خوبی یکم با خم رسیم ده یه های سپرایز هم خیلی ما همیشه به عنوان یه دوست خوب جلو همه اگم عید خریدی واقعا یه دوست خوبی هستیم از موقعی که وارد زندگی بودی همه چیز خوب هی نصیب بود و خوشحالم که یه دوست خوبی نصیب بود نه خواهشی کنم احساس کنم خیلی یه چیزی بگی نه قرص شدی دستیتش ما احساس میکنم بهتون علاقه منده بیام علاقه دارم بهتون خواستم نونم کار اشتباهی دارم اصلا خیلی سخت نیستیم بخوام بهتون بگم ولی خب یکم با خام بر رفتم و این نتیجه رسیم بیام بهتون بگم خواستم اگه نظرتون مثبت بود با خانواده‌ام صحبت کنم بیان که پدر مادر صحبت کنن البته که خود الان اختیار خوده ولی خب بازم بزرگتر داخل خانواده حرف من چند وقت خواستم یه بهتون بگم به همین خاطر که شیرم و